طبیعت ما رو سورپرایز کرد. دیاربکر ایران آگری، این هم دیاربکر. ما که ایران کاری نداریم. So let's go to left. Do you have any food? No? No. بده. بعد کلی گشتن خونه معلم رو پیدا کردیم. تورم این چند ساله در ترکیه باعث شده قیمت‌ها عجیب و غریب بالا بره. داریم تصمیم میگیریم اینجا بمونیم یا نه. خب خونه معلمشون خیلی گرون بود، شبی تقریبا 1,000,000 تومان. پس ما هم فعلا بیخیال شدیم، گفتیم بریم یه جای دیگه رو بگردیم، ببینیم جای دیگه ای هست. اینم که بسته است. تصمیم گرفتیم بیایم چادر بزنیم، کمپمون رو زدیم. خونه قشنگمون، به هیچ خونه ای نمیریم. هتلای کثیف و زشتشون رو به ما نشون دادن با قیمت‌های بالا. کلی بچه بودن که آشغال نمیدونم میکشتن از دست هم، و اون اتفاقی هم که دیشب تو فیلم افتاده بود دلمون رو خیلی بد کرد. گفتیم میریم یه جایی کنار موتورمون هستیم، صبح زود هم میذاریم دوباره به جاده و ادامه میدیم. الانم ماهی پلو با شیمی. به نگم که یه نوشیدنیایی داریم که قراره کارایی بکنه، گرم بشیم راحت بخوابیم. دیشب که اومدیم اینجا اصلا نمیدونستیم کجاییم، فقط دنبال یه جایی میگشتیم که بخوابیم. ما روی سکوی کمپ کردیم. اینجا یه مغازه است، این بنده خدا گفت مشکل نداره بیاد کمپ کنید و دیشب اینجا خوابیدیم. دیگه سفرم اینجور چیزا رو داره، یه شب تو هتلی، یه شب هم باید تو چادر کنار جاده کمپ بزنیم. تو این سالایی که ما داریم سفر میکنیم به جرئت میتونم بگم بار اولیه که ما کنار جاده کمپ کردیم. همیشه برای کمپ یه جای خیلی خوبی رو دور از جاده پیدا میکنیم و میریم اونجا، ولی امشب دیگه چون ساعت 11:30 بود واقعا و کاری نمیشد کرد، دیگه ریسک نکردیم دنبال جای کمپ خوب بگردیم، همینجا خوابیدیم. امروز هم مسیرمون رو از دیاربکر ادامه میدیم به سمت قازیانتپ که احتمالاً شب قازیانتپ باشیم و بعدش هم که برسیم به مرسین و ساحل و تازه از اینجا سفرمون شروع میشه. حدود 187 کیلومتر داریم تا قازیانتپ و اولین صحنه رو ببینید. هنوز با گاری اینجا رفت و آمد میکنن. یه نکته رو که میخواستم بگم اینه که این جنوب ترکیه، در واقع جنوب شرق ترکیه تا قبل از مرسین که کردنشین هستن و از لحاظ سنتی بودن بیشتر سنتی هستن و به نظرم از لحاظ وضعیت اقتصادی هم رده پایین تری رو دارن. اصلا اهل موتور نیستن، یعنی زیاد من موتور ندیدیم توی جاده. اونایی هم که دیدیم کسایی بودن که یا از استانبول اومده بودن یا از جاهای دیگه اومدن، مثل من مسافر بودن. اون سمت جاده رو که میبینید نمیدونم چقدر توی دوربین معلوم باشه، این سمت قشنگ معلومه. مزارع سلول‌های خورشیدیه که از خورشید برق تولید کنن. خیلی جا نگاه کنید چقدر بزرگه. دو تا دیگه اون سمت هست. جالبه که بدونید اتوبان‌های ترکیه ورود موتورسیکلت آزاده برخلاف ایران و ما عملاً میندازیم اتوبان. برو که بریم.
تو این کشورهای همسایه ایران مثل ارمنستان و آذربایجان و گرجستان هیچ کشوری کیفیت جاده‌هاش به پای ترکیه نمیرسه. شما ببین الان ما تو اتوبانیم، اون وسط گاردریل رو از این گلا کاشتن. کیفیت جاده رو میبینید دیگه، عالی عالی. یه ویدیو میکر به این میگن. وسط جاده وایستادیم که رمه دور خالی کنه. باید خودمون رو برسونیم به گازیانتپ و اونجا یه هتلی جایی رو بگیریم و بشینیم ویدیو امروز که سه‌شنبه است رو آماده کنیم. بچه‌ها این رودخونه رو که میبینید رود فراته، همون فراته که ما همیشه تو جغرافی خوندیم که از اینجا سرچشمه میگیره و میره به سمت عراق و سوریه. خب دوستان عزیز، ما 53 کیلومتر داریم تا غازیانتپ و جالبه بدونید سمت چپ من فقط حدود 40 الی 50 کیلومتر داریم تا مرز سوریه و از اینجا دیگه هم مرز سوریه میشه تا نزدیکای مرسین و بعدش هم که میرسیم به سواحل دریای مدیترانه. اومدیم مرکز شهر، آره دل بافت غازیانتپ. نزنیم ما رو حاج آقا اینجا که نزده هیچی. سمت راست رو میشه رفت فکر کنم. آره نمیدونم چه داستانیه، ما هر هتلی میایم یا پره یا قیمتش خیلی بالاست. اینجا هم اومدیم، حالا جای خیلی خفنی هم نبود ولی گفت پره و فکر کنم ایزن در شهر غازیانتپ هم یه فستیوالی چیزی هست. آره که خیلی شلوغه. چون خیلی شلوغه، اصلا نباید این شهر کوچولو به این صورت باشه. دیشب هم فکر کنم توی دیاربکر یه بازی فوتبال بود که ما هر هتلی میرفتیم میگفتن پره. خب من وایسادم اونجا، ندا رفت این هتل رو ببینیم اتاق داره یا نه. نزدیک بود بزنم بهمون. براتون بگم که ما رسیدیم به شهر غازیانتپ و اینجا رفتیم چند تا هتل رو دیدیم. خیلی قیمتاش بالا بود، $60 $70 و نمیدونم کلا همیشه گرونه یا تو این تایم هم یه خورده گرون کردن، چون فکر کنم یه خورده فستیوالی چیزی باشه. آره یه فستیوالی دیدیم توی شهر. بعد دیگه همینجا ناامید بودیم و داشتیم قصه می‌کنیم که کاش کیسه خوابمون رو چادرمون رو زودتر می‌خریدیم یا یه جای دفکتو داشت زود می‌خریدیم. بعد که یه دفعه توی پمپ بنزین بودیم منتظر یه دوست ترک بودیم که باهاش قرار داشتیم، یه دونه از این تراموا رد شد و خوروش روش خوند دکاتلون. آره ما پریدیم هوا. خیلی ذوق کردیم رفتیم از اون مارکتی که توی چیز بود توی پمپ بنزین بود پرسیدیم جا دکاتلون داره، اونم سرچ کرد گفت آره خیلی هم نزدیک همین بغله، داریم میریم خرید کنیم. بله دوستان عزیز، دکاتلون بهشت کسایی که عشق کمپر و وسایل کمپ و کوهنوردی و در کل هر ورزشی که دوست دارید اینجا میتونید پیداش کنید. هر ورزشی میگم، از دوچرخه سواری، شکار، بسکتبال، کوهنوردی و ما در واقع من و ندا عاشق این برندیم. خیلی هم برند اقتصادیه. خب فعلا بریم پشت ماشین سنگینه. عرض کنم که هتل خوب پیدا نکردیم، یعنی هتلایی که بود خیلی قیمتش بالا بود، شبیه 1000 لیر میگرفتن. هتلایی که قیمتش پایین بود همش پر بود. بعد مجبور شدیم مسیرمون رو ادامه بدیم به سمت آدنا که از اونجا برسیم به مرسین و دیگه برسیم به شهرهای ساحلی. و
و تو قاضیانتف هم جای خاصی نرفتیم، فقط نهار خوردیم و یه دونه کیسه خواب خریدیم و مسیرمون رو ادامه دادیم. الان هم ساعت 8:29 است و باد شدیدیه. انداختیم پشت این تریل تا برسیم به سمت آدنا. 96 کیلومتر هم دارم تا لب ساحل. امروز روز خیلی پرچالشی و پوش سر گذراندیم. واقعا روز سختی بود. فکر کنم بازرسیه. یه نمم بارون زده و جاده خیسه. ویزورم هیچی نمیدیدم. صبح خیلی زود توی جاده ایم و خیلی خسته شدیم و اینکه بالاخره شب رسیدیم یه جایی که فعلا نمیدونیم هنوز کجاست، چون همه جا تاریکه. ولی لب دریاست. میدونیم که لب دریاست و اینکه یه روستاست دور برمون. برای اینکه کم احساس امنیت کنیم با ارتباط گرفتیم با محلیایی که اینجا بودن و گفتن که اینجا امنه، راحت باشید و استراحت کنید. Our friend. همه مسیرمون تاریک بود و هیچ ماشینی هم رفت آمد نمی‌کرد، هیچ بم بنزینی هم خبری نبود. اون 20 دقیقه آخر خیلی جفتمون دلمون خالی شده بود، ولی همین که دوست شدیم ارتباط گرفتیم و گفتم بچه همین جان و همه چی اوکیه. خیلی حس خوبی داد. در ضمن من اینجا رو هم زوم کنم، ماه در اومده. اصلا ماه خیلی زیباتری بود وقتی نگم براتون. گنده الان خیلی خوشگله. اینم خونمونه. به دیشب که رسیدیم اینجا اصلا نمیدونستیم اینجا کجاست، چی دور و برمونه، هیچی نمیدیدیم. فقط صدای گاو و یه تصویر از ببعی دیدیم لب دریا. یه عده که اونجا داشتن مشروب میخوردن، یه عده داشتن ماهیگیری میکردن، یه عده منظورم 4 نفر و هیچ کسی دیگه ای نبود. ولی الان که پاشم دیدیم توی روستای قشنگی هستیم، جام پر از گل و پروانه، اینورم دریا روبرومون. برای خودمون دیشب کلی خوراکی خریدیم برای صبحانه امروز. کلی میوه گرفتیم، موزا رو که البته خوردیم، موزا کره بادام زمینی و یه سوسیس خوشمزه سوجوک که اینایی که ترکیه اومدن حتما باش آشنا هستن. دستپیچه توی پوست روده و این مقدارش 20 لیر شد، یعنی تقریبا به پول ایران 40,000 تومان. پیچاق به نظرم که گوشتش خیلی خامه، یعنی گوشتای خیلی زیاد روش توش دیده میشه که خامه، باید سرخ بشه. و میخوام بگم که برای من و کوروش این ناشناخته سفر کردنه خیلی لذت بخشتر از مواقعی هستش که خیلی روتین سفر کردیم، یا مثلا شب اول که رفتیم یه هتل گرفتیم یه جایی مثلا امن شهر رو، خب حالا بریم بگردیم حالا شب بخوابیم. برای ما این 2 روز بعدش خیلی اکتیوتر و باحال‌تر بود، چرا که تا ساعت 10 دیشب نمیدونستیم کجا قراره بخوابیم، تو تاریکی داشتیم میروندیم. بعد اومدیم یه جایی که اصلا مشخص نبود کجاست، فقط یه لوکیشن دریا زده بودیم ما رو آورده بود. بعد یه جایی رفتیم رامون ندادن، تو فیلم‌ها دیدیم. بعد اومدیم اینجا روستا دیگه خواب خالی، هیچ آدمی رو نمیدیدی. ولی همه اونایی لحظه‌ای که قلبمون اینجوری به تپش افتاد که وای الان مثلا چطوریه، این حسه کلا برای ما هر دوتا خیلی دلنشینه و چیزی که برای من از همسفر بودن این سالها با کوروش خیلی لذت بخشه، خیلی دل داره این مواقع، خیلی شجاعت داره و خیلی نترسه و خیلی جستجوگره. میریم میبینیم نشد میریم یه جای دیگه، حالا بگیرم ساعت 2 شب باشه پلیس جلومون رو بگیره اوکی، خلافی نکردیم، مسافریم دنبال یه جا میگردیم و این برای من خیلی لذت بخشه. تا آدم خیلی محتاط باشه که نه وای همین جایی که همه هستن کم کنیم، نه بریم یه جایی که حتما مطمئن باشه. البته به روحیه‌ها برمیگرده ولی ما جفتمون اینو میپسندیم. اینقدر خودش روغن داره این سوسیسه، قابلمه چرب شد. سوجوک آتا میزای دهن آب میشه، با لب و لوچت بازی میکنه. عالیه عالی. Muchas gracias.
خب ما وسایلمون رو جمع کردیم و دیگه داریم حرکت میکنیم سمت آدانا. بریم. ماشین. آره ما شب این جاده رو اومدیم هیچی ندیدیم. مرسی که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید. یادتون باشه لایک و کامنت های شما باعث میشه ویدیوهای ما بیشتر دیده بشن. اگر مایل هستید میتونید با پرداخت مبلغ دلخواهتون از طریق لینک زرینپال در داخل ایران و یا لینک پرداخت کریپتو در خارج از ایران از ما حمایت کنید. ممنونیم از همه شما. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.